Assalamualaikum. I درسی دهم برنامه بلندر یعنی درسی اومدم اگر شخصا خودشان باشم که مثلا میخوام بلندر را با پروگرامی با بسیار یاد بگیرم و میتونم مراجعت کنم با ما یارگان مصلحت کرده و با یادشون میتونم خب بسی برگوشه در این درس ما همچون تیار کردن اگزه ورسه یعنی بازی را با شما دیدم میگذاریم و بلندر وارد میشویم همین بازی که ما تیار کرده بدهیم یعنی این بازیمونه یعنی طرز ساختن اگزه که ما با شما یاد میگیریم چقدر باید اگزه بازیمونه بسازیم که ای کامپیوتر خودمون بریم در دیگه کامپیوتر اصلا گذاریم و اوزا چکار کنن بازی کنن یعنی در موقع بازیمون با پرگی بود میشه اگه ایجاد چقدر کنیم بازی مولی با پرگی شیده نکی برای که درسمون آخران درسی باید شما دن خب بیاد شده کمتر بستی میکنیم بعد در آخر یه نوارک دیگه که یا شاگرد دیگریمون در برای بلندر یا پروژه تیار کرده او را با شما میمونیم و نشانتون میدیم بازی باشه طرزی ساختن اگزش استفاده میکنیم بشه همه در رابطه که ما در فهم شود یا پاپکا هایی میکنیم در پاپکا همه پروژه مانا نامشا می نویسیم مثل بین بازی بنویسیم پاپکا ما آمده سخرانید میکنیم که آینده اینا در کار میشونیم و وقتی که ما اینا کامera طور که هموندگیم یا شاید طور کدگیم اینا اگر از ما نوع وجه کنیم ای کامera نشون میده ای برای که وقتی ما بازی را سر دادیم ای کامera ثبت کنه نظارتا و برفتیم پیش از این ما باید همین فایل وارد میشویم نگاه کنیم اینجا با دقت باشیم وقتی فایل را وارد میشویم اکسپورت میریم وقتی اکسپورت اومدین اینجا save as game engine runtime انتر نویسندگی باشه اگر در شما اینا save as game engine runtime باشه اگر نباشه پیشکی کار کردن در کاره user preference در میاییم user preference های شما ممکن ایتری حالات باشه یا که ایتری حالات باشه یا ایتری فرق ندارن add one در داخل میشیم add-ons بگیم اگر با پرگی add-ons در وارد میشیم add-ons game engine ایجاد ایتری هسته و ایمی طرف میکنیم game engine در وارد میشیم game engine اینجا در نگاه کنیم هسته پتیچکا اینجا در پتیچکا میمونیم تمام بعد ایجا در save user settings ایرا اوکی هم میجا کنیم تمام ولی را محکم میکنیم وقتی که جکلین اینجا را میجا کنیم و برمیگردیم به همین اکسپورت و save as game engine engine runtime در میجا کنیم فایل انتخاب که کدام فایلت گرفته مثال بازی را تشکیل دادنی خب ما در همین آموزش در کره آموزش بلند ایش بود آموزش بلند در همین خودش تو قاید همین را انتخاب میکنیم میگیم که همین فایل ما در یک فایلی چی بساز خب اگزه بسازیم و در دیگر کامپیوتر رو استفادهش برده کنیم بعد اینجا را نگاه کنیم بالا در جو هسته اگر ما از اینجا بجا کنیم یک فانتی در اینجا چکار میکنه مثل برای همین کار نکردن ما پیشکی این طرف میگیم جومون را چکار میکنیم انتخاب میکنیم خب دسکتاپ رابطه ایستا لازم ما با یک پاپکا با نام بازی ساخته بودیم انا که وقتی که اینجا را ما انتخاب کردیم این طرف ایجاد آمد همین فایلمون در اینجا سخنید میشه میگیم رفتیم اوکی اگر کامپیوتر شما کمتر ستار کار کنه دیرتر سخنید میشه و فکر میکنم که ایما بوچید حالا که سخنید شید اینجا محکم میکنیم یا بازی پاکای نو ساختگی اینون که خالی بود درش میگم ایرانی یا مخشب فایل در اینجا چی میشه پیدا میشه او ایتاری ایجاد بلندر دو هفتادنان معنی هم بلند پاکای بلندر اینو هسته خب آموزش بلند انای پرلاژینیا اگزه ما ایره سرش میتیم اوکی طرزی اگزه یا کمی میتونیم کاملش کنیم
همین طریق شما میتونین چیکار کنین؟ بازی بلندرتون رو بسازین. خب استفادهش بارین کاربراتون رو به انجام رسوندن میگیم. با همین میگیم خیلی سلامت خانه باز باشین. اناکی یا پروژه دیگری که ما با شما گفتیم نشان میدیم در این درس. ما باز ما پروژه تحویلش میکنیم یا شاگرد ما ساخته و ما گفتیم که یا با شما هم نشان میدیم. open reset بشینه. نگاه کنید اینا یا شاگردمون انکل دیزاین تایید کرده و ببینم خونه‌چو ساخته یا با خونه است و خلاص گپ که انطوری بازی ساختنی مشکل مهنت کرده دیزاین مونده ماشینش دارم میره ببینیم ماشین چه شد ماشین با جای نامیره هم داره خب اینا اما شما هم حرکت کنید میتونید این ترسی رو ساخته ترسی زیاد بگیرین این با فکر می پروژه ولی با کلانتر کردنیه و این همین طرز ساختگی اینجا ما فکر معلم چیکار کنیم که ما همین ماشین چما راه بگرده اینجا در راه بگردیم وقتی پیش خونه میایم درمون هم پوی شما ماشین چرا خونه هم داریم اما طرز راهگردی ماشین چا یادش نمون گفتم که خیلی درم این طریق ویش کردن میتونم خب الان پروژه هم گفتیم یا شما در نشون میدیم با همین سربلند و خانه آمد باشون شما هم اگر یکان پروژه در قضیه داشته باشین حالی میبایی را بهتر کرده سه اما بوده یکان روز که با انجام برسونه بعد میتونه شما با پیشرفت کنید سربلند و خانه آمد باشون